به نام خدا. شریف احمد صالحی هستم. امروز میخوایم درباره یک دوایی که همیشه ما استفاده میکنیم، اکثر ما میشناسیم، به نام پاراستامول یا استامینوفن و دوز درست از این. و اکثر مردم فکر میکنن این دوای درست و سیفیه، یعنی امنه و هیچ مشکلی نداره، هرچی استفاده کنیم مشکلی نداره، در صورتی که اینطوریه و ممکنه اگر زیاد استفاده کنیم خطرناک باشه. اولی که پاراستامول یا استامینوفن به چه اشکال دوایی وجود داره؟ اشکال دوایی که در بازار موجوده، یک تابلت به شکل تابلت های 325 و 500 میلی گرم در بازار یافت میشه و همچنان به شکل تابلت های اس آر یا پوش کرده 650 میلی گرم هم در بازار هست. یک شربت یا سوسپنشن برای اطفال داده میشه، به شکل قطره هم همچنان است و به شکل شیاف استعمالی و همچنان به شکل آمپول های تزریقی وریدی در بازار یافت میشه. اولی که دوز مقداری که برای بالغا یا بزرگسالا استفاده میشه، اولا 325 الی 1000 میلی گرم هر دفعه، معمولا 4 الی 6 ساعت با فاصله 4 یا 6 ساعت میتونه استفاده کنیم که این دوز معمولی استامینوفن و پاراستامول هر دو یک چیز، یعنی استامینوفن و پاراستامول هر دو یک دوایی، یعنی به دو نام یافت میشه در بازار. و دوز اعظمی یا مقدار اعظمی دوزی که میتونیم در یک روز استفاده کنیم 4 گرم یا یعنی 4000 میلی گرمه. اگر شما محاسبه کنیم با تابلت های 500 میلی گرمه، 8 تابلت 500 میلی گرمه میشه 4000 میلی گرم، یعنی روزی 8 تابلت بیشتر گرفتن نمیتونیم. 8 تابلت 500 میلی گرمه در روز بیشتر گرفتن نمیتونیم، بیشتر از او خطرناکه و باعث تسمم میشه. و به شکل تابلت های اس آر که گفتیم میتونیم هر 8 ساعت استفاده کنیم، هر 8 ساعت تابلت های اس آر میتونیم استفاده کنیم. این دوزی که گفتیم برای بزرگسالا بود. و دوز اطفال خیلی مهمتره، چون به شکل وزنی باید داده شه، نه به خاطر به حساب سن، باید به حساب وزن طفل داده شه. و هر کیلوگرم طفل حساب میشه 10 میلی گرم تا 15 میلی گرم، یعنی طفل اگر مثلا 10 کیلو وزنی باشه، 10 ضرب 10 اگر حساب کنیم 10 ضرب 10 میلی گرم اگر بدیم میشه 100 میلی گرم، یعنی میتونیم 100 میلی گرم بدیم. و اگر بیشترین دوز که یعنی 15 میلی گرم اگر بدیم، 15 ضرب 10 میشه 150 میلی گرم، یعنی میتونیم از دوز 100 میلی گرم الی 150 میلی گرم برای طفل بدیم. که معمولا شربت ها هست، معمولا شربت های پاراستامول 125 میلی گرم در هر 5 میلی لیتر، یعنی یک قاشق به اصطلاح یک قاشق چایخوری داده میشه وجود داره، یعنی غلظت از او 125 میلی در 5. اگر ما حساب کنیم در یک میلی لیتر میشه 25 میلی گرم در هر میلی لیتر، در یک میلی لیتر 25 میلی گرم. پس ما اگه خواسته باشیم مثلا 100 میلی گرم برای بچه طفل بدیم، 100 تقسیم 25 میکنیم میشه 425 مساوی به 4 میلی لیتر. و یا اگر 150 میلی لیتر بدیم، 150 میلی گرم بدیم تقسیم 25، چون هر قاشق چیزه میشه بازم 6 میلی لیتر. 150 تقسیم 25 کنیم 6 میلی لیتر، یعنی شما حداقل یعنی 4 میلی لیتر و حد اکثر 6 میلی لیتر از شربت میتونیم برای طفل بدیم، که معمولا توسط سرنج اگر استفاده کنیم خیلی
بهتره، چون قاشق‌ها معمولا استاندارد نیست، ممکنه زیادتر از چیز بشه. پس توسط سرنج اینجی 4 میلی لیتر تا خط چهارم کش میکنید شربت از داخل، بعدا برای طفل میدیم. و اگر مثلا این طفل اگر خواسته باشیم با حساب وزن حساب کنیم، این باید به همین حساب باشه. یعنی اگر شما به حساب سن بدیم ممکنه خطرناک باشه و باعث عوارض جانبی بشه. عوارض جانبی میرسیم که چی عوارض داره. عوارض جانبی پاراستامول اگر از این دوز 4000 میلی گرم در روز بیشتر بدیم یا متواتر بدیم، چی عوارض داره پاراستامول؟ پاراستامول اولی که به سر جگر به نام هپاتوتاکسیسیتی یاد میشه، که یعنی بالای جگر مسموم یا باعث سمیت کبدی برای جگر و کبد، یعنی کشنده، حتی از بین میبره انسان. و دیگه به نام اگرانولوسیتوز یا کمخونی که در او کروات سفید کم میشه و همچنان باعث کمخونی هم میشه. دیگه که باید به خاطر از اینکه جلوگیری کنیم از تسمم، معمولا اکثر دواها دوای سرماخوردگی معمولا خود چیز داره، پاراستامول داره. مثلا این انواع مختلفه در بازار پیدا میشه، ببینید که رو کل نوشته پاراستامول. اگر شما هم پاراستامول میدین اما باز یک تابلت کل هم میدین، در اونجی این ترکیب با هم میشه، بالا هم میشه و باعث تسمم میشه. یعنی باید ترکیب دوار چک کنین که غیر عمدی یا بدون از اینکه شما خبر داشته باشیم باعث تسمم پاراستامول بشه. و لیبل باید همیشه چک کنیم و ببینیم که چقدر چیز داره، چند پاراستامول در اون موجوده. مواردی که بیشتر باعث تسمم میشه، یکی همی که دوا زیاد بدیم، مثلا چند قلم دوا خبر نداره، مثلا این دوا چک میکنه میبینیم که پاراستامول، اگه چک نکنه میبینیم که چی میشه متواتر. اگه دوا میگیریم پاراستامول مثلا بیشتر از وقت هر روز برای مدت مثلا یک ماه، 2 ماه، 6 ماه زیادتر، مثلا کسایی که استیارتراید دارن، اونو اگر مریضی های استخوان دارن، اگر زیاد دوامدار استفاده کنن باعث همین تسمم کبدی میشه. دیگه کسانی که دیابت دارن به مرض خطر بیشتر هم به تسمم دوایی پاراستامول، و کسایی که چربی دارن یعنی وزن زیاده همچنان، و گرسنگی، کسی که مدت زیادی گرسنه باشه خصوصا به ماه مبارک رمضان که اگر طولانی باشه، و همچنان کم‌آبی هر دو باعث سمیت بیشتر، چون سر کبد فشار میآید. دیگه مریضی ویروسی اگر داشته باشیم، اگر مریضی ویروسی باشه همچنان ممکنه به کبد آسیب برسه همراه با پاراستامول. همچنان سابقه سمیت کبدی اگر داشته باشه، یعنی مریض قبلا چی داشته باشه، یک تسمم کبدی تیر کرده باشه، یعنی کبد قبلا آسیب رسیده باشه و به پاراستامول زودتر ممکنه تسمم به ضرر زیادتری به کبد برسه. و این 7 چیز باید در نظر بگیرین و همیشه دوا از مصرف اطفال دور نگه دارین. و یک چیز مهم دیگه ای که در اطفال پایینتر از 3 ماه پاراستامول ندیم و باید توسط متخصص اطفال داده بشه. این بود برنامه که امروز میخواستم خدمت شما تقدیم کنم. و اگر مفید دیدین برای دوستا و هم رفقا خو اینا شریک بسازیم و سابسکرایب کنیم. تشکر از اینکه ویدیو ما امروز تماشا کردیم. خدا نگهدار. برو سل کنو که جوجه بطر دوار نخوره.